بسم الله الرحمن الرحیم. میخوام به سوال یکی از دوستانمون جواب بدم که پرسیده بودن دعای عبید عجانه رو اگر سر در خونه بذاریم آیا توی برومفکنی یا چشم سوم ما اثر داره یا نه. فکر میکنم آیدی کریتیو اسلام همچین آیدی فکر میکنم پرسیده بود و حالا میخوام توی این ویدیو پاسخش رو بدم و مطمئنم که برای دوستان دیگه هم مفید واقع خواهد شد انشالله و ببینیم که به چه شکل میشه. خب ببینید، دعای عبید دجانه فلسفهش دفع شر و آزار و اذیت اجنه های مزاحم برای انسانه که معمولا هم اجنه هایی که جز امار مکان شدن، جز در واقع اجنه های ساکن توی خونه شدن و اگر شر و مزاحمت و اذیتی داشته باشن اون کمک میکنه که برطرف بشه یا از اون خونه رو ترک بکنن و فوق‌العاده است برای کسایی که میخوان خونهشون رو پاکسازی بکنن یا اتفاقات منفی میبینن. نه هر چیزی. ببینید دوستان، یه موقع هست مثلا خب اونا اجنه ها هم ممکنه یه سری اشتباهاتی بکنن، یعنی قصد آزار و اذیت شما رو ندارن، ولی مثلا ممکنه بچه‌ای داشته باشن یا خودشون یا علاقه داشته باشن با شما به فرض ارتباط بگیرن. البته خیلی باید حساس باشید تو این زمینه به خصوصیتشون چیه. ممکنه که حالا یه جوری مثلا شما رو ببینن، ولی خب این داستانش فرق میکنه با اون کسایی که اون دسته که میخوان شما رو اذیت بکنن. متوجه؟ دوی عبید عجانه رو اگر بذارید هر دو دسته رو دور میکنه و کمک میکنه که خونه پاکسازی بشن، اما مکانتون هم وارد لایه خودشون بشن. این اگر که اومدن مثلا توی خونه شما ممکن حالا ببینید اونایی که چشم سومشون بازه ممکنه توی خواب و بیداری یه لحظه ببیننشون. و حالا اگر دوست نداشتید میتونید اول با صحبت بگید که وارد لایه خودتون بشید لطفا، من دیگه نمیخوام شما رو ببینم. و اگر دیدید که ادامه داشت دیگه میتونید پاکسازی باید انجام بدید دیگه، احتمالاً قصدهای خوبی ندارم. بعد دعای عبید عجانه باعث پاکسازی محیط خونه میشه، یعنی یک حصار دور خونه تشکیل میشه و اجنه‌ای که داخل در واقع اون محیط باشن اذیت میشن. این واقعیت اذیت میشن، میذارن مجبورن بذارن برن به خاطر اون انرژی خوبی که داره و ممکنه یه سری موکلین هم روش باشه، بله، که اینها کمک میکنن که خونه پاکسازی بشه، محیط پاکسازی باشه و خوب هم هست که سردر خونه باشه. من خودم سردر نذاشتم و یه دونه اینا احتمال حالا چاپی هم هست. خب مثلا این مدلی ها چاپی هم هست. یه فکر میکنم رفته بودیم شهرره، اونجا زیارت رفته بودم بعد خریدم و با اینکه حالا چاپیه و از زعفرون و اینام نیست، ولی وقتی که اولین بار گرفتم دستم یه انرژی فوق‌العاده قوی احساس کردم که میگم من هرزایی که میگیرم دستم متوجه میشم هرز چقدر قدرت داره و اینم گرفتم یه انرژی فوق‌العاده قوی حس کردم که اصلا یه لحظه اصلا از حال برم و متوجه شدم که با اینکه چاپیه ولی قویه، به خاطر همین حتما بهتون توصیه میکنم خیالتون راحت باشه، موثره. من گذاشتم حالا توی اتاقم باشه، به سردر نزدم، میگن خوبه که به سردر بزنید. من توی اتاقم محل خوابم گذاشتم و الانم آوردم که نشون شما بدم که خوبه دیگه، یعنی در واقع کمک میکنه. حالا چه تأثیری تو برون فکنی داره؟ شما وقتی برون فکنی میکنید محیطتون، خب محیط ماوراییتون، لایه هایی که توی خونتون هست هر چقدر پاکتر نورانی تر باشه شما راحت ترید، یعنی نمیترسه کالبدتون از اینکه بیاد بیرون. چون ببینید روح شما یه سری آگاهی ها رو داره، یعنی شما الان یه آگاهی دارید، روح شما یه سری آگاهی ها داره. خب و میدونه مثلا اطراف شما الان آلوده است، میدونه که حالا مثلا یه موقعی هم میبینی آقا کالبد نصف و نیمه بلند میشه نگاهی میندازه، حالا شما خودت اصلا ممکنه روحت هم خبر نداشته باشه، یعنی خودت هم خبر نداشته باشه، یعنی خودی که تو این دنیا هست رو میگم. ولی خب یه نگاهی میندازه میبینه مثلا دور و بر آلوده است، دیگه بلند نمیشه. متوجهی؟ من خودم خیلی موقع مثلا بعضی خونه میرم متوجه میشم که مثلا حالا یه جای بخوابی به فرض متوجه میشه یا کالبد نصف و نیمه بلند میشه که خب این اوایل اصلا برای متوجه نمیشدم. کالبد نصف و نیمه بلند میشه، ببینه مثلا وضعیت چجوریه، دور بعد میخوابه و فقط بخواد دور بر یه چکی میکنم و اگر آلوده باشه دیگه برون فکنی برات اتفاق نمیفته.
خیلی سخت برات اتفاق میفته، مگر اینکه از اون لایه در واقع یه جوری گذر بکنی که گیر اونا نیافتی. چرا؟ چون دنبال دردسر نمیگرده و نمیخواد که کالبد نمیخواد خودش رو به درد سر بندازه یا باعث ترس و وحشت تو بشه. چون تو بعدا بیدار که میشی اون تجربه یادت میمونه دیگه، چون برون فکنی بوده یادت میمونه و داستان میشه اصلا برات دیگه. به خاطر همینم محیط پاک، محیط به قول معروف خوب خیلی مهمه توی برون فکنی که اتفاق بیفته. و چرا؟ چون تو توی برون فکنی از جهان فیزیکی جدا میشه دیگه، وارد لایه‌های دیگه میشی. خب اون لایه‌ها توش چه خبره؟ چه افرادی هستن؟ اینها برای تو بسیار بسیار مهمه. حالا ممکنه که یه جایی هم هست که اجنه‌های تاریکی داشته باشه، توی یکی از لایه‌های خونت اجنه‌های تاریکی باشن ولی آزاردهنده نیستن. هر جن تاریکی هم پدرپشتگی با تو نداره دوستان، خیلی مهمه. تو حالا جنسش تاریکیه ولی مثلا خوبه، بد اخلاق نیست یا مثلا آزاردهنده نیست یا اذیتی برای تو نداره هیچ. حالا مثلا جنسش از تاریکیه، سیستم تغذیه‌ای و سیستم انرژیاییش تاریکیه، نورانی نیست. میگم خیلی هم بستگی به خونت داره، بستگی به این داره که خونت مثلا توش چه اتفاقاتی میفته که دیگه خودت بهتر میدونی دیگه، از بابت گناهان و از بابت مثلا تلاوت قرآن تو خونه پخش بشه خیلی اثرات داره، محیطو خیلی پاک میکنه و کمک میکنه که فرد بتونه راحت‌تر برون فکنی کنه. یعنی کالبد ببخشید روح نترسه که کالبدها بتونن برن، بتونن جدا بشن از جسم و بچرخن واسه خودشون دیگه و تجربه ما برات اتفاق بیفته. و ببینید دوستان، من خیلی وقت پیش توی ویدیویی گفته بودم که حالا اون زمانم مسافرت بودم خیلی کیفیتش هم خوب نبود، البته صدام تو ویدیو ضعیف بود اون زمان. گفته توی ویدیو بود که کارگردانان برون فکنی، تو اون ویدیو بهتون گفته بودم که چه خبره. ما واقعا تمام برون فکنی همون تحت مدیریته. من واقعا به عینه به این نتیجه رسیده بودم که آقا هر برون فکنی که اتفاق میفته انگار یه عده مثل کارگردان، مثل عوامل دارن تو رو مدیریت میکنن از ابتدا تا انتها. اینجوری نیست که تو خیلی موقع مثلا میخوای یه کاری دیگه بکنی ولی اصلا تو یادت نمیمونه اون زمان برون فکنی که همچین کاری کنی، چون اصلا محیط و جریانات رو یه جور دیگه براتون میچرخونن که اصلا یادت نمونه مثلا می‌خواستی همچین کاری بکنی. و خب اونایی که دارن این کارا رو میکنن خیلی به وضعیت انرژتیک خونت، انرژتیک اطرافت دقت میکنن، ببین آقا چجوری این اصلا بلند بشه براش داستان پیش میاد یا مشکل خاصی براش پیش نمیاد. اینا خب خیلی مهمه دیگه. خیلی از دوستانی که مثلا آلودگی دارن اگرم حالا برون فکنی براشون اتفاق بیفته که در 99% مواقع نمیذارن اتفاق بیفته، معمولا خب خیلی اذیت میشن. اصلا تو کامنتاشون هست بعضی از دوستان میگن، یا فکر میکنم یه اکانتی بود به اسم آقا رضا کرمانی بود از دوستان عزیزی که همیشه همراه این کانال هست و گفتش که من خودم میدونم که سنگینی داره روم، مثلا قبلا تو کار تلسم بودم، مثلا تلسم می‌نوشتم از این طرف فکر می‌کنم جای مختلف پیدا کرده بود تلسم می‌نوشت، دعا می‌نوشت اینا. دعا که نه، اون تلسم مثلا کلا. بعد میگفت من سنگینم و خودم میدونم علت سنگینیم چیه و نمیتونم. میگفت مثلا میخوام تمرین بکنم، میخوام پاکسازی بکنم خودمو، نمیتونم. یعنی اصلا خب این ببین آقا رضای عزیز، واقعیت همینه، نمیذارن. خب چرا به تو رو از دست بدن؟ مثل این میمونه که من مثلا چجوری میگن یه وسیله که برق میخواد، به برق احتیاج داره رو و شما دیگه از برق بکشی، خب معلومه سیستمش قطع میشه. اونام همینن، یه انرژی و یه غذای خوب پیدا کردن، خب معلومه نمیخوان از دستش بدن. پس تو باید همت کنی، تو باید اراده بکنی عزیز که خودتو پاکسازی بکنی. اگر که قول معروف تلسم زیاد زدی، حتما باید یه عقل برای خودت بزنی، واجبه تو تمام ابعاد زندگی دست سر نه فقط بود ماورایش. و انرژیت کم بشه، حالت بد بشه، نمیدونم دور از جونت مریضی برات اتفاق بیفته، خب اینا رو باید همه رو دقت بکنی، بعد زودتر خود پاکسازی بکنی. بعدش هم دیگه میتونی مثلا تمرینات ماورایی بکنی، برون فکنی داشته باشی، چشم سوم داشته باشی. الان اگر تو این وضعیت داشته باشی چیزی جز اذیت و آزار برات نیست عزیزم. خودت هم میدونی دیگه، خودت میدونی روح هم سنگینه. خب کسی که روحش سنگینه به کدوم عوالم برون فکنی میکنه؟ عوالم‌های فرکانس پایین، پر از شیاطین و اینا که من حالا میگم چندین باری برام اتفاق افتاد. واقعا چقدر از لحظه آزار دست بردار، یه بهت میچسبن، میان میگیرن، نمیدونم
صحنه‌های ترسناک بهشون میدن، میخوان بترسونن، صداهای جیغای وحشتناک میکشن، اصلا یک اوضاع احوالی برای درست میکنن که دور از اون میخوای سر بذاری از این دنیا بری. پس خیلی مهمه که اول پاکسازی تو انجام بدی عزیزم و بعد وارد این تمرینات بشی. پاکسازی هم همت میخواد، واقعا سخته. آره واقعا، چون داری یک سری اتصالات قوی که بهت زده شده رو داری پاکسازی میکنی، اذیت میشی. ممکنه حتی بیان اذیتت کنن، بیان تهدیدت بکنن، باید مقاومت کنی. حتما آب و قرآن هر روز بخور. آب و گلاب روش آیت الکرسی و 4 قل بخور. عقیقه حتما بزن و دوشه آب و نمک اینا میگن خیلی خوبه و پاشوره آب و نمک هم خیلی فوق العاده است. اونم انرژی منفی رو از بدنت میکشه. سنگ نمک همیشه همراهت باشه، سنگ نمک این کوچولو. و نمازهای اول وقت هم خیلی کمکت میکنه. و اگرم تونستی برو مثلا حرم امام رضا یا حرم ائمه، خب خیلی بهتره. بری مشهد مثلا، برو توی حرم یه 7 ساعت بمون، این حالت اینجوری که بمونی، حتی اونجا یه بار بخواب. خب حتی اونجا بخواب یه بار، نظر من یعنی میتونی مثلا نشسته بخواب، چون نمیذارم بخوابی توی حرم. من این تاثیر این فوق العادگی اینو واقعا حس کردم. یه بارم بخواب، خب ببین چه حسی پیدا میکنی بعدش، خیلی سبکت میکنه. حتی آدمی که هیچ مشکلی ندارن هم خیلی سبک میکنه، چه برسه به شما. یه 7 ساعتی هست، سعی کن بمونی. اگه بتونی به 24 ساعت برسونی که خب فوق العاده است، ولی خب سخته که داخل حرم بخوای باشی. ولی خب سخته، ولی هر چقدر طولانی تر باشی، کمک با انرژی نورانی محیط پدر اونا رو در میاره و آزادت میکنه. انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. آره، دعای عبیدت جانه پس به این شکل. دعای عبیدت جانه کمک میکنه که برون فکنی برای شما نه تنها سخت‌تر نمیشه، که بهتر و راحت‌تر هم میشه و هیچ مشکلی هم نیست. توی خونتون هم داشته باشین. بهتون نشونم دادم نسخه چاپیشم کاملا اوکیه و بهتر البته نسخه زعفرونیش و اون چیزی که استاد صاحب قلم در واقع نوشته باشه، اون خیلی بهتر و قوی تره. یه استادی که مثلا درک های ماورایی داره، یه استادی که چشمش بازه، یه استادی که شاید یه سری اذنها داشته باشه، اون خیلی بهتره که معمولا هم اونا رو با زعفرون می‌نویسن دیگه. اینا که حالا چاپیا خیلی ضعیف‌تر از اون زعفرونی هست. من هرزام با زعفرون اونها رو میتونید تهیه بکنید. حالا اگر که مشکلات ماورائی دارید، اگر هم نه که خونتون سبک، مشکلی نیست که یه دونه اینا بندازین که بازم قوی تر و بهتر میشه و انرژی نورانی محیطتون خیلی فوق العاده تر میشه و محیط برای برون فکنی راحت تر و آماده تر میشه. توی چشم سوم هم که عرض کردم، چشم سوم اینم بهتون بگم، چشم سوم اثر خاصی در عبیدت جانه توی چشم سوم نمیتونیم بگیم، چون پاکسازی محیط رو داره انجام میده، کاری با چشم سوم شما نداره. چشم سوم شما وقتی محیط پاکسازی باشه، خب تجربه‌های قاعدتاً بهتری رو براش رخ میده دیگه. توی محیط آلوده باشه، گفتم اکثر آدمایی که آلوده هستن، حتی فرکانس پایین هم هستن، وارد خلسه میشن، یه سری موجوداتی که اطرافشون هستن یا میخوان آزارشون بدن رو میبینن. خب وقتی اونا نباشن، تجربات راحت‌تره، تجربات امن‌تر و آرامش و آسودگی بیشتری توی فرآیند باز شدنش برات اتفاق میفته. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، به 100 دفتر نشاید گفت. از فلحال مشتاقی. انشاءالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. ویدیوهای مربوط به درمان مشکلات ماورایی و دیدن سایه تو خونه هم به این ویدیو مرتبطه که حالا ببینید بعد نیست، متوجه میشید. و به این ترتیبه. فعلا خدا نگهدارتون. در تماس با